علامات بزرگ قیامت پشت سر هم میاد. یکیش مسیح دجاله، شر محض، بزرگترین شر است که دنیا و مردم دنیا رو تهدید میکنه. یکیش یعجوج و معجوجه. یکی دابة الارض، یک حیوان بزرگی از کوه صفا در میاد و همه مردم رو میریسه، کسی نمیتونه اونو بکشه و با همه مردم تماس میگیره. تو پیشانیش نوشته میشه کافر یا مسلمان. سبحان الله. حیوان عظیم الجثی از کوه صفا در میاد. سر یه سفره نشستن، تو پیشانی پدر نوشته کافر، تو پیشانی مادر نوشته مؤمن مسلمان. دختر و پسر و عروس و داماد و نوه و همه سر سفره نشستن تو پیش ناهارشون حک میشه، چون در توبه دیگه بسته شده. قیامت دنیا داره جمع میشه، قیامت داره برپا میشه. و یکی از علامات بزرگ این که خورشید دیگه از مغرب طلوع میکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند بدترین شری و خطرناکترین شری که امت منو تهدید میکنه دجاله. زنده هست. یعجوج و معجوج زنده هستن، اما کجا هستن؟ در چین هستن. در کجا هستن؟ ذوالقرنین سدی رو بنا کرده. هر روز یه شکافی تو سد ایجاد کردن و نزدیکی که چه؟ حتی خود پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی از علامات قیامت بوده. 1400 سال پیش، 400 خورده سال پیش پیامبر که مبعوث شد، خود پیامبر جز علامات نزدیک شدن قیامت. ولی الان 1000 خورده سال گذشته. میگه اگر اون روزی که دجال مطرح میشه میاد بیرون و کل دنیا میره با همه مردم صحبت میکنه، 40 روز در دنیا میمونه، سرعتش مثل سرعت ابر که باد پشتشه، با همه مردم تماس میگیره، میگه من خدام، قدرت نمایی میکنه، به زمین میگه هرچی درخت داری بوته داری برویان، به آسمان میگه ببار میباره، آدم میکشه از وسط دونس میکنه، دوباره زنده میکنه. فتنه است، تو یک دستش بهشت، تو یک دستش جهنمه. ولی اون دروغگوست یک چشم بیشتر نداره، یک چشم دیگهش گوشته. مسیح دجال تو هر شهر و روستا و کشوری و ملکی میره، به جز در مکه و مدینه نمیتونه وارد بشه. در اون روز فرشتگان شمشیر به دست از مکه و مدینه حراست میکنن. اگر یک قدم نزدیک بشه تکه تکش میکنن. بر کوه بلندی خیمه میزنه در اطراف مدینه و هرچی منافقین در مدینه صدا میزنه بیاید بیرون پیش من، طرفداران من بیاید پیش من. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر من زنده بودم از امتم دفاع میکنم، اما اگر در زمانی غیر از زمان من ظهور کرد، این اوصافشه، فریبش نکنید. بیشتر طرفدارانش یهودن و سرمایه‌داران و زنها. در روایات وارد شده که از خراسان ایران یا از اصفهان خارج میشه. وقتی از اصفهان خارج میشه 70,000 یهود اصفهان همراهشن. بزرگترین فتنه از شرقه، پیامبر اشاره کرد، و این دجال. این اوصافشه. جهنم خداوند برای کفار آماده کرده و منافقین و کسانی که صاحب نفس اماره هستند. گفتم که در آخر زمان 2 تا قدرت میمونه، شر محض و خیر محض. و دولت یهود در آخر زمان قبل از مسلمان ها شکل میگیره. دولت یهود که اسرائیل نیست. و بعد مسلمان کشی میکنن و خداوند مسلمان ها رو بر یهود پیروز میکنه. بعد کوه و درخت و دشت و سنگ و تپه و به صدا در میاد ای برادر مسلمان یهودی پشت من قایم شده بیا.
اونو دستگیر کن و به قتل برسان. دجال که ظهور پیدا میکنه، خداوند عیسی مسیح را میفرسته دوباره به دنیا، در حالی که 2 دستش بر 2 بال فرشتگانه، از آسمان میاد پایین کنار منارة البیضاء شرقی دمشق. این دمشقی که الان پایتخت سوریه است. چقدر مسلمان کشی داره توش میشه. سرزمین شام سرزمین محشره. دجال بزرگ آخر الزمان در شام کشته میشه به دست عیسی مسیح، در محلی به اسم باب لد در فلسطین. وقتی گفتیم شام 4 کشوره: فلسطین، اردن، سوریه و لبنان. این 4 کشور بهش میگن شام. عیسی مسیح در حالی که 2 دستش بر 2 بال فرشتگانه میاد پایین کنار منارة البیضاء، مناره سفید در دمشق، شرقی دمشق. و وقتی میاد به دنیا اولین کاری که میکنه میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. شهاده به اسلام میده. هر پیامبری که بعد از اسلام بیاد، بعد از اسلام هیچ پیامبری نیست بعد از پیامبر رسول الله صلی الله علیه و سلم. ولی عیسی مسیح به دنیا میاد. چرا به دنیا میاد؟ به خاطر که صلیب رو خرد بکنه. چون مسیحی ها گفتن ما عیسی رو کشتیم به دار کشیدیم. خداوند میگه اینا دروغ میگن. و ما قتلوه یقینا انی متوفیک و رافعک الیه. من تو رو قبض روح کردم و بلند کردم به آسمان. خداوند وقتی که دشمنان عیسی مسیح رفتن که عیسی مسیح رو بکشن، به قتل برسانن، خداوند اونو قبض روح کرد و شبه صورت عیسی مسیح رو انداخت تو کسی که کار دستش بود، خنجر، تو صورت یکی از اونایی که جز قاتلین بود. و وقتی مسیحی ها رسیدن دیدن که چه؟ عیسی داخل. گفت من عیسی نیستم. گفتن نه، صورت عیسی است دیگه. و خداوند عیسی رو قبض روح کرد، پیغمبر اولوالعزم، برد به آسمان ها. پس تنها کسی که پیغمبری که بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم به زمین میاد عیسی مسیحه. یک بار دیگه خداوند بهش اجازه میده بیاد روی زمین و اولین کاری که میکنه میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله. شهاده به اسلام میده. دومین کار در ملأ عام صلیب و خرد میکنه. اون موقع دیگه اینترنت به اوج میرسه. سرعت اینترنت به اوج میرسه. سرعت ارتباطات به اوج میرسه. حالا تو تصور بکن شاید چند هزار سال دیگه، چند میلیون سال دیگه چی میشه؟ سرعت دجال الان تعجب میکنی. یک زمانی با قافله از مکه تا بیت المقدس شاید 40 روز بوده با قافله شطور، ولی الان با 2 ساعت میرن با پرواز. یه روزی میرسه که شاید با نیم ساعت برن. یکی از علامات نزدیک شدن قیامت سرعت زمانه. زمان سرعت پیدا میکنه، خیلی سرعت پیدا میکنه. چطوری دجال با همه مردم صحبت میکنه؟ فضای مجازی. الان این پخش زنده است، تو کل دنیا الان دارن میشنون. تکنولوژی و فناوری به کجا رسیده؟ این تکنولوژی و فناوری در اختیار دجال هم قرار میگیره. اون زمان دیگه خیلی خودشو عرضه میکنه. پس سرزمین شام سرزمین محشره. خدا داره آماده میکنه. ناراحت نباشید. کودکان سوریه‌ای قتل عام میشن، کودکان عراقی قتل عام میشن، مسلمانان عراق و سوریه و فلسطین دارن قتل عام میشن. این مقدمشه. خدا میخواد اونها رو خالص بکنه. خدا صبر عجیبی بهشون داده. بهترین و قویترین و مجاهدترین مسلمانای جهان همین مسلمانای تو سوریه هستن که کل دنیا الان ارتشش فرستاده اونجا، همه دارن سرکوب میکنن. فقط مسلمان مجاهدی که باور بکنی من تو تلویزیون دیدم چاهی کنده بودن، یکی از مجاهدین رو گذاشته بودن تو این چاه،
و با سر بیل میزدن تو سرش. بگو لا اله الا بشار، بگو خدایی نیست مگر بشار اسد. بگو لا اله الا الله، خاک میریختن تو سرش، با بیل میزدن تو سرش. میگفتن بگو لا اله الا بشار، بگو هیچ خدایی نیست مگر بشار اسد. بگو لا اله الا الله. همجور تا خاک آمد رو سینه‌اش، میزدن تو سرش با پوتینشون. میگفت لا اله الا الله، خاک آمد رو لبش. من این صحنه رو تو تلویزیون میدیدم. خاک آمد رو چشمش، خواب تکون میخورد وقتی کلمه توحید میگفت لا اله الا الله، تا اینکه خاک کل سرش رو پوشوند. همش میگفت لا اله الا الله. پس سرزمینی که محشر برپا میشه سرزمین شام، و بزرگترین فتنه هم از اونجا خاموش میشه اون فتنه. و عیسی مسیح هم در منارة البیضا شرقی دمشق، در حالی که دستاش رو دوتا بال فرشته هاست، میاد پایین، شهاده به اسلام میده، صلیب و خرد میکنه. ای دروغگوها، ای مسیحی ها، ای صلیبی ها. دین اسلام. و بعد دنبال میکنه مسیح دجال رو تا پیداش میکنه، دستگیرش میکنه. کجا؟ نزد باب لد در فلسطین، سرزمین شام. صهیونیسم و اذنابشون و پیروانشون در دنیا همه سربازان دجالن. فکر میکنن مسلمان کشی میکنن. اونجا حضرت عیسی دجال رو دستگیر میکنه و همونجا به قتل میرسه. للذین کفروا بربهم عذاب جهنم و بئس المصیر. اینها کسانی که نفس اماره دارن، نفس شریر دارن. اما بیای گذری بزنیم به سوره الحاقه. اونجا خداوند درباره دو گروه صحبت میکنه، نفس مطمئنه و نفس اماره، مؤمنین واقعی و کفار واقعی، شر و خیر محض. من فقط آیاتش میخونم و بعد به همین قد بسنده میکنیم برای جلسه بعدی انشاءالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یومئذ تعرضون لا تخفی منکم خافیه. بیاد بیارید روزی که همه شما عرضه میشید بر خداوند، آشکار میشید، هیچ پوشیده ای در شما نیست، همه چی آشکار میشه. فاما من اوتی کتابه بیمینه فیقول هاؤم اقرؤوا کتابیه انی ظننت انی ملاق حسابیه فهو فی عیشة راضیه فی جنة عالیه قطوفها دانیه. سبحان الله. خدا نصیب بکنه. بگید آمین. چیز بدی نیست، اینا چیزای خوب بهشتیه. میگم خدا نصیب بکنه. آمین و با جرأت بگید. کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیه و اما من اوتی کتابه بشماله فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه ولم ادر ما حسابیه یا لیتها كانت القاضیه هلك عنی ما اغنى عنی مالیه هلك عنی سلطانیه خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين وليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. صدق الله العظیم. به همین قدر بسنده میکنم. دنبالش انشالله این دو گروه آیه رو بهش میپردازیم و بعد درباره یادم بیاری درباره پذیرایی جهنم هم صحبت بکنم. درباره پذیرایی بهش صحبت کردیم دیگه، پذیرایی هایی که تو بهش بود. درباره پذیرایی هایی که تو جهنم میشه از جهنمیان هم صحبت بکنیم. چند تا غذا دارن، آبشون چیه، اینا هم صحبت بکنیم تو جلسه بعدی انشالله. درباره نفس لوامه هم
نفسه که حالت سوم داره. اینم اگر حیاتی باقی موند و خدا حیاتمون تمدید کرد، بالاخره هیچ ضمانتی نیست، درسته؟ که حتما آدم باید پیر بشه بمیره، مریض بشه بمیره. سالم تندرست نشستید مثل زن و بچه نفس خالی میکنید. خوش به سعادت کسی که در حال عبادت و بندگی خدا. حالا تصور کن یه نفر شراب خورده یک دفعه قبض روح میشه، تصادف میکنه مست هم هست، مسلمان هم هست، رو به خدا بخواد بره. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند همونطوری که میمیرید همونطور محشور میشید. سبحان الله. در حالتی که مردی همونطور محشور میشید. کار دستت آدم داره میکشید، همونطور روز قیامت کار در دستته، خون داره میچکه. مقتول میاد به خدا میگه ازش بپرس چطوری با این کارت منو کشتی. در حال عود زدنید، سکرانید، مستید، اگر نفس خالی کردید همون عود دستته، اونجا بلند میشید. در حال شراب خوردن، در حال ظلم. بعضی بندگان خدا با دهان روزه در حال سجده، در حال تلاوت قرآن. درباره امیرالمومنین عمر بن خطاب گفتم در محراب در نماز خنجر خورد. 3 تا از خلفای راشدین شهید شدن با ضربه. ابوبکر صدیق مرگ طبیعی داشت رضی الله عنه، اما عمر و عثمان و علی رضی الله عنهم اجمعین هر 3 تا با شهادت رفتن. 2 تاشون تو محراب بودن. حضرت عمر در محراب بود در نماز، از پشت بهش خنجر زدن، فیروز ابولؤلؤ مجوسی، و به شهادت رسید. حضرت عثمان در حالی که قرآن تلاوت میکرد تو خونه، مخالفین ریختن تو خونش، رفتن طرفش، قرآن اینطوری کرد، قرآن بین من و شما. شمشیر بلند کردن که بزنن، زنش رفت جلو که مانع بشه، زدن و شمشیر زدن تو فرق وسط سر حضرت عثمان، همونطوری که قرآن جلوش بود، سرش آمد و خونش تو صورتش و ریشش آمد پایین، شهید بر قرآن. و حضرت علی رضی الله عنه، این شیرمرد خداوند، شوهر فاطمه، داماد پیامبر صلی الله علیه وسلم، و همچنین عثمان هم داماد پیامبر بود. عثمان 2 بار داماد پیامبر شده. پیامبر 2 تا دخترش به عثمان داده. به همین منظور بهش میگن ذوالنورین، صاحب 2 تا نور. به عثمان میگن ذوالنورین، صاحب 2 تا نور. و اینطوری بر قرآن شهید شد. و پیامبر میگه اگر 40 تا دختر داشتم، یکی بعد از دیگری میمرد، دوباره به عقد نکاح عثمان در می آوردم. عثمان اونقدر حیا داشت که فرشتگان ازش شرم میکردن. علی هم شیر خدا بوده، شوهر فاطمه بوده، بابای حسن و حسین بوده، پدر ام الکلثوم بوده که همسر عمر بوده. سبحان الله. علی پدر خانم عمره، یعنی حضرت عمر داماد حضرت علی، دختر فاطمه تو خونه شد. چقدر به هم نزدیک بودن ابوبکر و عمر و عثمان و حیدر. این 4 تا، از این 4 تا به پیامبر نزدیکتر کسی نیست. معروفن به خلفای راشدین. حضرت علی هم در راه رفتن به نماز صبح خنجر خورد توسط ابن ملجم خارجی. و وقتی خنجر خورد، خود صحبت عمر رو گوش بدید و صحبت علی رو. وقتی عمر خنجر خورد نگاه کرد، گفت برید ببینید چه کسی از پشت من خنجر زده. یکی از یارانش آمد گفت امیرالمومنین، یک مجوسی به تو خنجر زده. فیروز ابولؤلؤ مجوسی گفت الحمدلله که یک مسلمان به من خنجر نزد، یک مجوسی به من خنجر زده، آتش پرست. و علی و گفت الحمدلله که این ضربه شهادته، همون دعایی که میکرد مستجاب شد. اما علی وقتی خنجر آمد تو پیشانیش، اینطوری خون فواره زد تو صورتش، ریشش در بر گرفت.
با دستش زد، پنجه با این پنجهش دسته خنجر رو گرفت و این جمله رو گفت: فزت و رب الکعبه، پیروز شدم به رب کعبه قسم. این ضربه شهادته. همونجور که خون ازش میرفت پسراشو طلبید. حسن و حسین گفت: بابا اگر من زنده موندم خودم میدونم با این قاتلم، کسی که به من ضربه زده، میخوام میبخشمش، میخوام قصاص میگیرم، ولی اگر من رفتم شهید شدم این ضربه خلاص بود. شما حق نداری اول گوشش ببری، بینیش ببری، زبانش ببری، ناخنش دستش قطع بکنید، بهش غذا میدی همه غذایی که خودتون میخورید، بهش آب میدید، محترمانه باش برخورد میکنید. اگه خواستی قصاص بگیری فقط یک ضربه بهش بزنید، هم جایی که به من ضربه زدید. سبحان الله. اگه خواستی قصاص بگیری که من نماندم فقط یک ضربه تو پیشانش. این علیست، این عثمانه، این عمره، این ابوبکر رضی الله عنهم اجمعین. با هم برادر بودن، با هم وصلت کردن، با هم مهربان بودن، الگو بودن. ما کاسه از آش داغ‌تر نداشتیم. اونا روز قیامت دستشون تو دست هم تو فردوس تو بهشت در کنار پیامبر نشستن. ما چیکاره؟ کاسه از آش داغ‌تر نباشیم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. موفق و مؤید و سربلند باشید. برای همتون آرزوی موفقیت دارم. التماس دعای خیر از همتون دارم. جزاكم الله خیر.